اگه مردم با قرآن آرام گرفتن و قرآن وارد دلها و خانواده ها شد، خواب از شیاطین گرفته می شود. پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند وقتی که انسان مؤمن سجده برای خدا میکنه، شیطان خودشو به زمین میزنه 100 بار 1000 بار، میزنه تو سر و صورتش و فریاد میزنه ابلیس وای بر من، این بنی آدم خاکی خدا امرش کرد از من کمتر بود برای من سجده کن، خودش انداخت به زمین، خودشو انداخت به خاک، پیشانی رو به خاطر خدا به خاک نالوند و کشید و گفت سبحان ربی الاعلا و بحمده. بهشت و رضای خدا براش واجب شد. من نتونستم سجده بکنم، لعنت خدا بر من شد. تکبر عزازیل را خار کرد، به زنجیر مهنت گرفتار کرد. تکبر آرامش از تو میگیره، حیات از تو میگیره، حسادت، تکبر، بخل، کینه، انتقام. راه قرآن ادامه داره. اگر کسی میتونست راه قرآن رو مسدود بکنه، تو این 1427 سال میتونستن. چند شب پیش از مسجد برگشتم، تلویزیون روشن بود، فوتبال گذاشته بود. یه لحظه نگاه کردم، برزیل بود، برزیل و مکزیک. یک دفعه چشمم رفت آورد تو صحنه کاکا رو میشناسید؟ جوانا میشناسن. کاکا یکی از بهترین فوتبالیستای جهانه و برزیل و با اخلاق ترین فوتبالیستای جهانه. اونقدر خونسرد و با اخلاق. اسمش کاکاست. سیاه پوست هم نیست، سفید پوسته. ایشون فکر میکنم سال گذشته من میرفتم به منطقه گاوبندی، فارسیان الان، تو مسیر راه برام مسیج آمد که کاکا مسلمان شده. من تو راه میرفتم بستانه گاوبندی، تو شبهای آخر رمضان بود. کاکا مسلمان شده. قرآن راه خودشو پیدا میکنه. تو فوتبالیستای جهانی که بازی های جام جهانی رو میکنن و وقتی هم گل میزنه مسیحی ها اینطوری میکنن دیگه، درسته؟ ولی این اینطوری میکنه. تو سنگر فوتبال و ورزش هم ما لازم داریم. یا زین الدین زیدان شاید سبب حذف فرانسه شد، سبب این شد که فرانسه دوم بشه. میدونی چه سبب شد؟ که بعد برگشت با سر زد تو شکم طرف، بهش گفته بود شما ارهابی هستید، ارهابی ها. این فوتبالیست بهش گفته بود ارهابی ها، یعنی مسلمان های وحشیگر، ارهابی. ورزشکار میخوای بشی، دانشجو میخوای بشی، پروفسور میخوای بشی، تجار و بازرگان و بازاری، هر کی میخوای بشی، تعصب دینی، تعصب درست بر اصول درست، تعصب توأم با علم و تقوا و بجا داشته باش. از برکت تعصب آگاهانه تو شاید جامعه رو متحول بشه.